سلام بینندگان عزیز، من صدرالدین جلالی هستم، طبیب و کارشناس مرکز طب گیاهی آریان. در خدمت شما قرار دارم. ما در این برنامه درباره بیماری قند چند معلومات میدیم. بیماری قند به دو گروه است، تیپ یکم و تیپ دوم. معالجه این دو نوع دیابت تقریبا یعنی فرق ندارد. همون طوری که دیابت نوع دوم تبابت می شود، دیابت نوع یکم به همون وسیله به همون واسطه تبابت می شود، منتها با بعضی فرقیت های بسیار جزوی. میوه نسترن در بعضی محلا به نام خوچ، بعضی محلا به نام حلول مشهور است یک مقدار، و هم بگیرن ریشه موشخوار که در تاجیکستان ما فراوان است. یعنی اول اگر تر است میگیرن، خوش میکنن، مقدار برابر اینا را ترکیب میسازند از اینا و این ترکیب را میگیرند یا بگیرند 3 قاشق، یعنی 30 گرم یا 40 گرم از این ترکیب در نیم لیتر آب جوش مدت 10-15 دقیقه، یعنی در علاوه در آتش بسیار ملایم جوش میتین و وقتی که بعد از 15 منوت از روی آتش بر میدارند و مواد دیگری که عبارت از سوزنکه است یا گزنده سوزنکه و هم چلبغم داروخانه به نام خواش پلیوای، به نام روسی خواش پلیوای معلوم است، و هم بگیرن بوی مادران مهمبرگ یک مقدار و یک مقدار هم بگیرن مرمرک. در اینجا ما نمونهش داریم، مثلا بگیریم پودینه باغی یک مقدار بگیرن، این پودینه باغی، اینم مرمرک است که در تاجیکستان بسیار فراوان است، میوه دولانه سرخ یا که بهترش گل دولانه سرخ، و از هر کدام یک قاشقی بردارن. در همین مقدار آبی که ریشه ها جوشانده شده تیار شد میان علاوه میکنن و مدت 1 ساعت دم میتن و بعد از اون پالانده مقدار 2-3 قاشقی 3 یا 4 بار پیش از خوراک، پیش از استعمال خوراک صبحانه یا که خوراک نصف روزی یا بیگاهی 20 تا 30 منوت پیش از خوراک استفاده کنن. این نسخه ای که ما پیشنهاد کردیم یعنی هم بیماری قند، هم از افزایش یا پیشرفتن بیماری قند پیشگیری میکند، جلوگیری میکند، هم یک وسیله معالجه است. اگر مدتی مثلا 1 ماه 1.5 ماه تا 2 ماه همین نسخه را استفاده کنند، بیمار مبتلا به قند بهبود خیلی خیلی محسوس یعنی حس میکند. بیمار اگر انسولین استفاده کرده است، از استفاده همون مقدار انسولین دیگر لازم نمیشه. و غیر از این نسخه ای که ما گفتیم واسطه های دیگر هم هستند. این هم عبارتند از میوه تتم که در مملکت ما و شما بسیار فراوان است، مثلا در مناطق کوهستانی در طرف ورزاب یا طرف رامت اگر بریم تتم بسیار زیاد است، و میوه تتم خودش هم یک این است. میوه تتم یک مزه کمی ترش دارد. این البته برای کسانی که هم بیماری قند دارن هم مبتلا به بیماری فشار خونند بسیار وسیله بسیار خوب است، چون هم فشار خون پای میارد، هم از پیشرفت قند جلوگیری میکند. در مورد بیماری قند دیابت چه نوع اول چه نوع دوم پرهیز به نهایت ضرور است. تمام شیرینی هایی که موجودند به شمول کیک و کلچه و پیچین، یعنی شیرینی های به نام کنفیت و که رو به کلی باید فراموش کند، و هم از میوه های شیرین، انگور، خرما، مویز و هم خربزه
و مخصوصا خربزه و انگور آنقدر گلوکوز دارند به مجردی که بیمار اگر یک تکه از اینا استفاده کنه قند به زودی بالا می رود. خرما مثلا خرمای عربی که در مملکت ما به فروش می رسد و قطعا باید استفاده نکنند چون گلوکوز بسیار به حد بلند است. و چیزی که باید بسیارتر استفاده کنند این میوه های ترشتر باشد. انار، اگر انار کمی به ترشی می گراید او فایده دارد برای بیماری قند. همچنان سیب، باید سیب شیرین هم استفاده نکنند، آنچه که یعنی نزدیک به ترشی است و برای بیماری قند فایده دارد و ضرر ندارد. در پهلوی همین چیزهایی که ما نام بردیم برای بیماری قند یعنی خوشحالی و خنده بسیار ضرور است و هم بیمار قند باید بسیارتر راه بگردد، حرکت کند